به نام خدا. سلام بچه ها، بحث امروزمون اختصاص داره به محاسبه حد، اونم حالت مبهم صفر صفر. حالت مبهم رو برای شما تعریف میکنیم، مبهم صفر صفر رو نحوه برخورد باهاش رو به شما توضیح میدیم. شروع میکنیم حالت های مبهمی که صفر صفر هستن و اما مثلثاتی نیستند رو برای شما انواع اقسام مثالاش رو حل کردن. حرفه‌ای باشین چون اینا مسلما تو تست کنکور روبروی شما دوباره قرار میگیره. برای محاسبه حالت مبهم اول بگیم اصلا خود حالت مبهم یعنی چی. وقتی دو تا یا چند قانون ریاضی با هم تداخل ظاهری داشته باشن، ظاهرا با هم تداخل داشته باشن توی اصطلاح موضوع، میگه حالت مبهم رخ داده. معروف در حالت مبهمی که ما توی کتابمون بررسی میکنیم، بهتر بگم که تنها حالت مبهمی که ما توی کتابمون بررسی میکنیم سال 11 هم حالت مبهم چیه؟ صفر صفرمه. حالت مبهم صفر صفرمه. چرا صفر صفر مبهمه؟ مثلا این نفر ممکنه این دیدگاهو داشته باشه پیش خودش، بگه خب ما قانون داریم که هر عددی تقسیم بر خودش میشود چند یک، یه قانون سطحی نگری مثلا داریم نگاه میکنیم دیگه. تازه این قانون میگفت که آقا حواستون باشه مخرج صفر نباشه و این حرفا. یه قانون داریم که میگه آقا صفر تقسیم بر هر عددی میشود صفر. ببین من دو تا قانون دارم با جوابای مختلف مثلا دارم. یه قانون دیگه داره که میگه که آقا مخرج صفر شده باشه شما میذاریم مثلا تعریف نشده یا مثلا بیناد. الان چند تا قانون گفتم ظاهرشون خوبه، خیلی هم مشخص مثلا هست، منتها سطحی نگرانه با سه جواب متناقض رسیدن با هم دیگه. اینجا میگه مبهم رخ داده، شما این مبهم رو بذار کنار، این حالت این وضعیت رو تعریف رو بذار کنار، بیا ساده کاری کن، یک حرکت های انجام بده، رفع ابهام کن، اصطلاحا رفع ابهام کن، ببین به چی میرسی. حالت های مبهم دیگه ای هم هست که انشالله ما سال بعد بهش برخورد خواهیم کرد. اون رایج ترینش که ما صحبت میکنیم صفر صفر رومه. اینو وقتی درست یاد میگیری سال بعد حالت مبهم دیگه هم اوتوماتیک وار میتونی پسشون بر بیایی. برای اینکه از حالت صفر صفر روم خلاص شم چند تا راهکار اصلی پیش رو شما میذارم. یک تجزیه است، مثلا این اتحاد مزدوج، یه چاق و لاغر، یه جمله مشترک، یه چیزی، یعنی اتحاد متحاد بلد باشی حل قضیه. بعضی ما تقسیم بر عامل ابهام میکنم. تقسیم بر عامل ابهام حتما بهتون توضیح میدم، روش های سریع سان تقسیم به شما نشون میدیم. موارد مثلثاتش حتما از اتحادهای مثلثاتی استفاده خواهم کرد توی مبهم. راه حل های تستی مخصوص کنکور رو هم داریم، شاید وقتش نباشه که الان بهش بپردازیم. تست حل خواهیم کرد، متا اندکی گرایش چی داریم، تشریح داریم. تست های حرفه جوندار که شما سریع مثلا بتونید جوابشو بدید توی حتا میذاریم برای سال بعد. الان تست ها رو خوب حل میکنیم، نه خیلی سریع. بیایم پس یه مثال شروع کنیم بچه ها با هم دیگه. این مثال نیا کنیم، اولی مثال هم. شما در مواجهه با این حد چی میبینید؟ x به سمت منهای 1، x به منهای 2، x به منهای 3، پایینم 2x به منهای 5، x به منهای 7. جسعی دارم؟ طبق حرفای جلسه پیشم نه نداریم. قدم تق نه نداریم. برو حد بگیم عدد بزنیم این چه خبر. عدد گذاری محله بعدیش بود دیگه. عدد میذارم، من از همینجا بی خبر شروع میکنم عدد گذاشتم. لیمیتی که هست یک به سمت منفی، منفی یک بذارم به تمام دیگه که منفی دو در منفی یک میشه چند، به اضافه دو، منهای سه، صفر شده. تا اینجا هنوز احساس خطری نکردم. منفی یک رو اینجا میذارم میشه دو، اینجا میشه مثبت پنج، منهای هفت، صفر صفر رو جلوش مینویسم مبهم. حالت مبهم رخ داده. عامل ابهام چیه بچه ها؟ شما وقتی که x به سمت منفی یک داری عامل ابهام رو یه پرانتز x به اضافه یک در نظر میگیری پیش خودت. دنبال این هستی که همچین پرانتز رسترن تولید کنید با توجه به تجزیه و این حرفا که بتونی حذف کنی از صورت و مخرج. اینجا این اتفاق راحت راحت میفته. x به سمت چند منهای یک. چرا میگم راحتی؟ چون اصلا درجه دو مال این حرفا نیست. من اصلا زیاد وقت زیادی برای تجزیه و پیدا کردن عامل ابهام توی درجه دو اختصاص نمیدم. من میدونم که x به اضافه یک داره دیگه، حتما مخرج هم x به اضافه یک داره. خیلی از بچه‌ها تقسیم میکنن، شده حاشیه های دیگه هم میشن مثلا محاسبات اشتباهی چیزی، یعنی x دو دیگه جمله مشترکش خیلی واضحه، این باید ضرب باشه دیگه منفی سه. خب این x اینجاست، اینم x، حتما یه منهای سه بغل دستش داره که جمعشون بشه چی؟ منفی دو اینهاش، ضربشون هم بشه چی؟ منفی سه این بالاست. جمله مشترک به کار بردن. بعدی رو چی میخوای بچینی؟ x به اضافه کو چیدی برای خود دیگه. خب این 2x 2ه، xش اینجا حتما 2x اینجا داره، که ضرب اینو با هم بشه چی؟ 2x 2. ته قضیه رو نگاه کن، منفی 7 یه مثبت 1 اینجا حتما این منفی 7 هم اینجاست، که ضرب اینو بشه چی؟ منفی 7. آبشاری هم پخش کنیم میبینیم اون هستش. این بدون نیاز به تقسیم اینو پیدا کردم، میتونستم تقسیم هم کنم این عبارت رو، تقسیم هم x به اضافه 1 کنم تا این 2x به منهای 7 چی بشه؟ پیدا بشه. ولی درجه دو مال این حرفا نیست،
میشه سری پرونده یه 5 داشته باشی، پرونده بعدیش رو برای خودت چیکار کنی، جور کنی. خب این کاری کردی که چی؟ هیچ. که حذف انجام بدم، حذف عامل ابهام انجام بدم. حالا که حذف انجام دادی، وقت عدد گذاری دوباره منفی گذار اینجا، منفی 1 منهای 3، منفی گذار اینجا، منفی 2 منهای 7، منفی 4، منفی 9، 4 نهم میشه جواب حد شما. عامل ابهام گیر بیارم این بعد دیگه سری سه میدونم داستان چیه. تو مثال بعدی حالا میخوام یه کار کنم که دیگه اینا زیاد همچین دم دستی مثلا درجه 2 نباشه، تو راحت مثلا بگی خب عامل ابهام این میشه، پنج بعدی هم فلانی میشه، یه خورده کار کنی حذف انجام بدی. بریم توی حل مثال ها. مثال اینجا x به سمت 2، نه قدم تق دارم نه به راکت دارم، اول جایگذاری عددی ما انجام میدم، 2 رو میذارم 4 منهای 8 به اضافه 4 صوره 3، 2 رو میذارم پایین 4 منهای 4 0 حالت مبهم، دنبال x به سمت 2 دنبال عامل ابهام x منهای 2 هستم روی صورت و مخرج، مخرج اتحاد مزدوج خودمونه، خیلی ساده جمع جور میشه، بالا هم که اصلا خودش اتحاد مربع کامل بود، یکی از x منهای 2 ها با این مخرج ساده میشه، فقط یه نفر میمونه، اینجا هم x به اضافه 2 x به سمت 2، حاله عدد گذاری میکنم 2 منهای 2 0، پایین 2 به اضافه 2 4 0، 4 هم 0 و تمام جواب حد. خیلی سریع عامل پام هست، خداحافظ. مثال بعدی x به سمت منفی 1، حرفای تکراری میزنم x به سمت منفی 1، الان نه براکت دارم نه جزئی دارم، جایگذاری میکنم، منفی 1 اینجا میشه 2 منهای 1 منهای 1 صوره 0، منفی 1 اینجا میذارم میشه 3 منهای 3 0، حالت مبهم رخ داده، حالت مبهم رخ داده، من دنبال حذف عامل ابهام هستم، صورت حتما یه x به اضافه 1 داره، خب این درجه 2 اینجا هم x به اضافه 1، این 2x 2 این x، اینجا حتما یه 2x داره، تهش منهای 1 این 1، یه منهای 1 هم اینجا داره که ضرب میشه 2x، تو این اول آخرش هم ضربش منهای 1 میشه، آبشاری هم پخش کنی خود این وسطی پیدا میشه برات. پایینم که من یه 3x فاکتور بگیرم، x به اضافه 1 خودش رو نشون میده، سر یو سر x به اضافه 1 کنسل، حال عدد گذاری منهای 1 میذارم اینجا میشه منهای 2 منهای 1، منهای 1 میذارم میشه منهای 3، منفی 3 به منفی 3 جوابشن 1. سوال بعدی x به سمت 1 است، از همه جا بی خبر شما شروع میکنید نه قدم تخ هست نه برکت عدد گذاری کردن، لیمیت x به سمت چند؟ 1، 1 رو میذارم داخل این 2 به اضافه 1 منهای 5 به اضافه 2 جواب 0، 1 رو میذارم اینجا 3 به اضافه 7، این 10 بود آخرش بچه ها، این تنظیم کنم به 10، منهای چند؟ 10، این هم جواب چند؟ 0. دوباره حالت چی رخ داده برای من؟ مبهم رخ داده. لیمیتی که شما میخوای بگیری دنبال عامل ابهام x منهای 1 هست، x به سمت چند؟ 1 دیگه، به سمت یک عامل ابهام x منهای 1 داری، پایین راحت میشه سرتش رو هم آورد، این درجه 2، درجه 2 میگم ارزش زیاد نداره برای وقت گذاری نداره، 3x 2 اینجا x، اینجا حتما چقدر 3x، این منهای 10 اینجا منهای 1 دارین شما، اینجا حتما مثبت چند داشتیم؟ 10 داشتیم، مخرج تایید شده. صورتی که میگه خب حالا درجه 3 هستش چه جور تقسیم کنم، یه کوچولو به جای که تقسیم عادی انجام بدیم تقسیم هورنری انجام بدیم، بچا نیا کنین، قبلا هم بهش اشاره کرده بودیم، میگه ضریبا اینو پشت سر هم بخونین، از ضریب اول چند؟ 2 بعد 1 بعد منفی 5 بعد 2، اینم که تکرار x به سمت چند هم هست؟ 1 خودش داده، به صورت چی؟ به صورت ضرب جمع برین جلو، ضرب جمع از زمینه 1 در 2 2 با این 1 میشن 3، با بعدی هم برین جلو با جدید دوباره ضرب جمع میشه 3 منهای 5 2 منفی 2 است، یه ضرب جمع دیگه 0، این 0 اینجا باید حتمی باشه چون میدونن که بخش پذیر حتی 0 0 هم رخ داده، با این سه تا ضریبی که این پشت سر داره یه درجه 2 اینجا برام بنویس، چرا درجه 2؟ چون این درجه 3 تقسیم بر درجه 1 منطقاً باید درجه 2 نوشته شده باشه، بنویسیم دیگه، پس اینجا میشه چی؟ 2x2 به اضافه 3x منهای 2، خب عامل پام کنسل، وقت عدد گذاریه موسیبا، 1 رو اینجا میذارم 2 به اضافه 3 منهای 2، 1 رو اینجا میذارم 3 به اضافه 10 صورت 3 پایین هم 13. سوال بعدی، مثال بعدیمون اولین نگاه جزئی خوش نشون میده، دو راست اول با تکیفه با اون جزئی مشخص کنم x از 2 چی هستش بیشتره، پس جزئی یه همچین چیزی میشه جوابشن 2، میذارم به جای اون جزئی 2 لیمیت دارم، این میشه 2 به هیچ x دیگه دست نمیذارم، 2x2 منهای 8 پایینم x منهای 2 x به سمت 2 راست،
ساده کاری دمی دستی دیدی انجام میدی، نهیدی بیریم تو فضای چی مبهم. دو بزنم ببینم چه خبره، دو میذارم الان میشه صفر، بالا میشن صفر، مبهمه. خب و دو مال عامل مبهم که هستم اینجا که x منه دو خودش نشون داده. بالای دو فاکتور بگیرم میشه x2 منه چند 4. این x2 منه 4 خودش یه تجزیه تاد مزدوجی داره و من خوشحال میشم از این موضوع. این x منه دو عامل ابهامی که تو دنبالش میگشتی اینجا چی شد؟ حذف شد. x به سمت چی؟ دو راست. عدد گذاری دیگه، پایین که یک شد، بالا دو، اینم دو به اضافه دو، چهار، چهار دوتا، هشت، جواب سران سوال شما. برکت اول خلاص میشه، چیزی که میمونه رو شروع میکنی راجع به چی؟ حرف زدن. مثال بعدی، قدم تق دارم، قدر x دو مینه چهار، پایینم یه همچه عبارتی، اول قدر رو خلاص میشم. x دو مینه چهار دو چپ، x دو مینه چهار باید تعیین علامت کنم، مساوی با صفر میذارم، x هاشو پیدا میکنم، دو منهای دو، یه جدولی که برات میکشم اینجا، منهای دو، دو، مثبت، منفی، مثبت. شما میفرمایید که الان دو کمترش اینجا رو مد نظر، دو کمترش چی خورده؟ منفی خورده، پس اون حد دو یه همچین چیزی میکنم، منفی میذارم، قدر رو برمیدارم. اینم هست دو x به اضافه x منهای 18، x به سمت چی؟ دو چپ. این وضعیتی که تا اینجا دارم. صادقای دم دستی چیزی نمیبینم، دو رو میذارم ببینم چه خبره. دو بذارم اینجا میشه 4 منهای 4 با منفیش که میشه چند؟ صفر. اینجا هم دو بذارم 8 تا 16 به اضافه 2 منهای 18، اینم میشه صفر. صفر صفر رو مبهم، دنبال حذف عامل ابهام، لیمیته. اینجا که یه اتحاد مزدوج دم دست عامل ابهام خودش رو قشنگ نشون میده. اینجاست که ممکنه یه خورده کار داشته باشه دیگه. x به سمت چند؟ 2h کم دار. این درجه 3 ممکنی پرانتز خوب تو نتونی پیدا کنی برای خودت. میان چیکار میکنی؟ از همون هورنانی که بهت یاد دادم از اون استفاده میکنی. ضریب های این رو بخونی، ضریب اولی چند؟ 2ه، ضریب بعدی 0ه چون x2 ندارم، بعدی 1ه، بعدی هم منفی چند؟ 18. x3, x2, x بعد عدد. این که باش تکرار میشه. 2ه کجا اومد؟ این بغل میمیسم به سمت 2 رو اینجا میمیسم دیگه. ضرب جمع، این ضرب جمع رو اجرا کنید، ضرب جمع که میشه چند؟ 4. ضرب جمع بعدی 8 با 9، ضرب جمع بعدی 0 که این 0 میگفتیم چی هستش؟ حتمیه. خب با توجه به این هورنه این سه تا ضریب جی درجه 2 برات می‌نویسم. 2x2 به اضافه 4x به اضافه چند؟ 9. خب وقت ساده کاری، اینم ساده کارید. عدد گذاری حالا 2 میذارم، منفی 2 به اضافه 2 4، اینجا 2 میذارم، 4 2 تا 8، 4 تا 8 به اضافه 9، تموم شده است دیگه بچه. 8 در 16، 16 و 9 25، منفی 4 25 هم جواب حد شما. ببینید قد خلاص، صادق های دم دستی نداشت، عدد گذاری کردم 0 0 روم شد. 0 0 روم یعنی که عامل ابهام باید کنسل کنی، x به سمت 2 x منهای 2 کنسل کنی، راحت برات اتحاد مزدوجش دیده شد. ولی پایین اومدم یه تقسیمه که رفتم که مثلا بتونم سریع بفهم پرانتز بعدی چی هستش. مثال بعدی، منفی یک راست، دوباره قدم تق دارم، تکلیف قدر باید با خود مشخص کنی. اینجا میام تعیین علامت میکنم، x2 منهای x منهای 2 رو مساوی با صفر میذارم، دو تا x پیدا میکنم، دو کنه شده وسطی، منفی 1 و منفی 3 هم که میشن 2، یه جدول، منفی 1 2، مثبت منفی مثبت. منفی 1 بیشترش این علامت مهمه، منفی نشسته، باز نمیسی میکنم، لیمیته. منفی 1 بیشتر، بالا که 2x به اضافه x به اضافه 3، پایین یه منفی میذارم، قدر رو بردارم. این تا اینجا ساده کاری دم دستی نمیبینم، شروع میکنم عدد گذاری کردم. عدد گذاری میکنی، منفی 1 میشه منفی 2، منفی 1 به اضافه 3، این هم میشه 1 به اضافه 1 منهای 2، کلن دوباره میرسم به 0 0 رو مبهم. باید برم سراغ حذف عامل ابهام دیگه. منطقا باید x به اضافه 1 بیارم از صورت و مخرج. x به اضافه 1 که اینجا گیرم میاد، چون درجه 3 5 بعدش حالا بذاریم بمونه، لازم دارم پایین، ولی فکر کنم بشه سریع جمع و جور کرد. منفی است و x به اضافه 1 هم میخوام، 5 بعدیش این x2، این x اینجا حتما x، ته این منهای 2 اینجا 1، حتما اینجا یه منهای 2 داری که ضربش، این پرانتز رو میخوام، این پرانتز رو میخوای، ضریباشو بنویسیم دیگه با هم دیگه. چی بود ضریب؟ 2 x2 نداره 0، اینم 1، اینم 3، این خودش تکرار، x به سمت منفی 1 هم هست. ضرب جمع اجرا کنم، ضرب جمع میشه منفی 2، ضرب جمع 2 با 1 میشه چند؟ 3. ضرب جمع اینجا 0، دوباره این 0 حتمیه. با این 3 تا اینجا خونه رو می نوشتم دستی، بنویسیم اینجا
دو ایکس دو من نهایی دو ایکس به اضافه 3 حذف عامل پا هم که صورت گرفت. عدد گذاری، فصل عدد گذاری، اینجا ایکس بسم چنده؟ منفی 1 دیگه. منفی 1 بذارم میشه 2 به اضافه 2 به اضافه 3. پایین منفی 1 بذارم منفی 1 من نهایی 2. 4 3 7 اینم منفی 3 3 7 سوم جواب خروجی شما. خیلی ساده. مثال بعدیمون رادیکال دار چیده شده. توی کتاب با تغییر متغیر این رادیکال دارهایی که به مبهم برخورد میکنن رو حل میکنن، ولی خب نیازی هم نیست، با هم اتحاد مزدوجه دم دستی هم میشه پس قضیه برآمد. نیا کنیم چی کار داریم میکنیم؟ ایش به سمت یک، اول نه برکت دارم نه جز سعی دارم، شروع میکنم یک رو قرار دادن. یک رو قرار میدم پایین میشه 3 بالا میشه 3 من های 3 چند صفر صفر رو مبهم رخ میده. دو تا راه مثلا میشه جمع جور کرد. راه اول مثلا روش کتابه، با تغییر متغیر مثلا میره جلو. تغییر متغیر منظورش چیه؟ میرم میگه آقا اونجا که رادیکال هست x به اضافه 8 رو اسمشو بگیر یه چیزی به توان 2، تی 2 بگیر، تی به توان 2 بگیر که بعدن رادیکال بخوره بالا سرش اون تی بیاد از اون داخل مثلا چی بیرون است. بعد به جای x ها میذاره تی 2 مثلا چند 8. این کار انجام میده. لیمیت پایین ببین به جای x میذاره چند پایین نیا کنین تی 2 منهای 8 یه منهای یکم بغل دستش. این هست رادیکال چی؟ تی 2 منهای چند 3. بعد تی به سمت چنده میاد ادعا میکنه که وقتی شما x رو شما به من گفتی به سمت 1 هستش، اینجا x به سمت 1 هستش، x رو 1 بذارم تی 2 میشه چند؟ 9. تی به سمت چی میذاریم؟ 3 هست. منفی 3 نه، چون جواب رادیکال که منفی نمیشه دیگه. تی یه جور جواب رادیکال هستش دیگه. اینجا تی رو میگیره به سمت چند؟ 3. بازنویسی میکنه میگه که اینجا هست تی من های 3. قدم تق چرا نذاشتی رادیکال تی 2 باشه؟ چون تو بحث پس تو مثبت هست، مطمئنم که تی چی هستش؟ مثبته. اینجا هم تی 2 من های چند؟ 9. تی به سمت چقدر؟ 3. حتما هم 0 0 شده. بعد میاد اینجوری میرسه تی مین های 3 یه تاد مزدوج هم اینجا تی به اضافه 3 تی به سمت 3 عامل پامو چیکار میکنه؟ حذف میکنه، عدد گذاری میکنه و اینجا یک 3 هم بذارم اینجا 3 به اضافه 3 به چند میرسه؟ به یک شیشم میرسه. راست این یک شیشم و میگه جواب حد. این تغییر متغیر رو تی دو گرفتن یه خورده ممکنه که گیجتون کنه. ما چیکار میکنیم؟ ما با روش اصطلاحاً همون ضرب در عامل اصطلاحاً مزدوج میریم به سمت جلو. مثال بعدی رو نگاه کنیم، مثال بعدی تو این سبک اجرا کنیم. اینو نگاه کنیم، مبهمه ایش به سمت 3. چرا شما 3 بذاری بالا میشه 9 منهای 9 صفر میشه؟ این یکی چی هستش؟ وقتی شما 3 بذاری میشه رادیکال 9 منهای 5 رادیکال 4 منهای 2، اینم صفر هست. مبهم رخ داده. ما دیگه تغییر متغیر معمولا استفاده نمی کنیم، یا حداقل اگه شما دوست داشتین استفاده نکنید. میگیم چه حرکتی انجام میدیم؟ میگیم بچا این حدی که من بهتون دادم لیمیت x به سمت 3 x2 منهای 9 پایین رادیکال 3x منهای 5 منهای 2 هست، ضرب در یه مزدوج اینجوری کن آ منهای ب، شما اینو چی بر من جور کن؟ آ به اضافه ب جور کن. این مدلی همین هم اینم بالا هم بنویس 3 x منهای 5 به اضافه چقدر 2 که چه اتفاقی بیفته؟ هیچ. اولا که این تجزیه داشت، x منهای 3 داشت رو x به اضافه 3 داشت. ثانیا اینم که بنویسم اینجا بمونه در اصل، اصل همین داستان تو مخرجه. این فقط تجزیهش رو نمیشتم، اینم که سجده خودش. اینجا تو میگی آ منهای ب، آ به اضافه ب تاد مزدوج ساختی. جواب تاد مزدوج چیه؟ آ 2 یعنی اولی به توان 2 که رادیکال پر مین های ب دو که اینم میشه چقدر؟ 4. یعنی کل این دو نفر با هم دیگه میشه آ دو مینه ب دو. یه عبارت ساده مثل این x به سمت چند؟ 3. این تیکه حتما ساده کاری داره. میخوایم باز یه بار دیگه بنویسم شما ساده کاریش رو ببینید. از این تکراری ها رو بنویسیم دوباره. x به اضافه 3 رادیکال 3x مین های 5 به اضافه چند؟ 2. اینجا مگه نمیشه 3x مین های 9؟ اون 3 رو فاکتور میگیرم ازش، x به سمت چند؟ 3. ببینید کنین x مین های 3 کنسل، x مین های 3 با هم دیگه کنسل. خب الان فصل عدد گذاری دیگه کار خاصی نداره. اینجا میشه چقدر؟ 3. 3 میذارم 3 به اضافه 3 6. اون یک پنج 3 بذارم میشه 9. 9 مین های 5 4 رادیکال 4 2. 2 به اضافه 2.
خب سه هم با این ساده میشه اصلا کشور نوشتم کس اصلا کلا دو میمونه، دو چهار تا هم هشت تا جا و هشت رو شما پیدا میکنیم. این اتحاد مزدوجه ایده جالبتر و قابل اجراتریه تا اون ایده تغییر متغیری که توی اون رادیکالیا میگیره. ما نمیگیم تغییر متغیر استفاده نکنید، سلیقه است. شما دوست داشتین اون روش رو برین، شما دوست داشتین این روش رو برین، ایده اتحاد مزدوج استفاده کنید، اون دیگه میل خودتون باشه. مثال بعدی نیا کنید. اینجا الان شما با دو تا رادیکال طرف هستین. بذاریم اول چهار بذاریم ببینیم مبهم هست یا نه، مبهم هست یا نه شو چک کنیم. دو مینه رادیکال چهار دو که صورت میشه صفر. اینجا هم سه مینهایه رادیکال چهار میذارم میشه چقدر؟ هشت به دویک سه جواب رادیکالش میشه مبهم. خب تغییر متغیر بگیریم یه خورده واقعا طولانی خواهد شد، اما کدومو تی دو بگیری، مثلا اینو بگیرم تی دو، اینو بگیرم تی دو، یه خورده بحث برانگیز میشه دیگه. همون ایده ضرب در مزدوج رو میبینیم جلو. چجوری؟ اول خودشو بنویسم. لیمیت ایکس به سمت چی؟ چهار. دو منهای رادیکال ایکس، سه منهای رادیکال دو ایکس به اضافه یک. ضرب در. چون دو تا رادیکال دارم، یعنی دو تا عبارت دارم که مثلا رادیکال دار هستش، یه مزدوج برای میرم آ منهای به شما آ به اضافه بش رو هم بالا میذاری هم پایین. ضرب در بعدی. یه دارم برای این باید یه فکر کنی. یه مزدوج هم اینجا رو می‌نویسم. سه به اضافه رادیکال دو ایکس به اضافه یک، اینم سه به اضافه رادیکال دو ایکس به اضافه یک. که چی؟ که این دو تا پرانتز اینجا و اینجا با هم مصرف بشن اتحاد مزدوج بسازن. نگاه کنین اولی به توان دو بشه چند؟ چهار. دوم به توان دو جواب چند؟ ایکس. اون یکی بمونه. سه به اضافه رادیکال دو ایکس به اضافه یک بمونه. پایینم میخوام این رو با این اصطلاحاً جمع و جور کنم. بشه اولی به توان دو نو مینهای دومی به توان دو این رادیکالش پر. این هستی. این هم که دو به اضافه رادیکال ایکس میمونه. ایکس به سمت چی؟ چهار. هست فامیله پا منطقه باید رخ بدهد. نگاه کنید. یه منفی فاکتور میگیرم اینجا که جای اینا برگرده بشه ایکس منهای چهار. عامل پا ایکس منهای چهار دیگه. این سه به اضافه رادیکال دو ایکس به اضافه یک رو می‌نویسم. اینجا چه خبره؟ خوب دقیق باشی میشه منفی دو ایکس، بعد این منفی یکش با این هشته میشه مثبت هشت. یه منفی دو هم اونو فاکتور میگیرم که چی؟ بشه ایکس منهای چهار، بعد دو به اضافه رادیکال ایکس هم بیامونه سر جای خودش. ایکس به سمت چقدر؟ چهار. ایکس منهای چهار ها کنسل، منفی ها هم کنسل، وقت عدد گذاریه دیگه، این که رفته دیگه. سه به اضافه اینجا چهار بذارم میشه هشت نو سه. اینجا یه دو دارم، اینجا هم چهار بذارم میشه دو به اضافه دو. خب شیش، چهار تو هم هشت، جواب سه چهارم تمام شد رفت. یه مزدوج برای این رادیکال، یه مزدوج برای اون یکی رادیکال ضرب کردی و بعد این پرانتز رو تونستی ازشون عامل پامو استخراج کنی دیگه، اینجا ایکس من چهار بوده است و تمام میشه. مثال بعدی رو هم بریم. یک جایگذاری میشه یک منهای یک صفر، اینجا هم یک منهای یک صفر مبهمه. دنبال هستم. یه خورده تیزبین میخوام اینجا باشم. اگه خوب دقت کنیم بچه ها اینا رو خوب شما هم یاد بگیریم به درتون میخوره. من میخوام بالای رادیکال ایکس فاکتور بگیرم. از این دوم یکی مونه یک. نوشتم دوم. از این رادیکال ایکس فاکتور بگیرم میمونه چی؟ رادیکال ایکس خالصی. این مدلی. ایکس به سمت چند هم هست؟ یک. و الان اینو پخش روی میشه همون رادیکال ایکس در رادیکال میشه همون ایکس، این هم در این میشه همون رادیکال ایکس دیگه. که چرا این کاری کردی؟ چرا مثل قبل نرفت تو مزدوج ضرب نکردی؟ برای اینکه عامل پام این مدلی هست شد. میخوام بگم که ایکس به سمت وقتی یک است همیشه عامل پام تو ذهن شما ایکس منهای یک نباشه، دو مره حذف ایکس منهای یک باشین. اینجا با همون دیدگاه میتونی بری به سمت جلوها، بحثی توش نبود. عامل پام این مدل های دیگر هم ببینیم. یعنی اینم دیگه حذف که صورت میگیره، یک هر چیزی که اینو صفرش میکنه، حالا یکیش ایکس منهای یک، هر مدلی تو مایه این که صفرش کنه میگه چی هست؟ عامل پام. اون حذف رخ بده دیگه تموم شده از کار. حذف رخ داده، شما فقط به رادیکال ایکس تنها رسیدی. حالا وقت ایکس به سمت یک هم هست، حالا وقت عدد گذاریه یک میذارم چه رادیکال یک یک تمام. میتونستم مثل قبلی ضرب در مزدوج کنم و الی آخر، اما تو اینجا نیازی به این کار نبود. سر یه فاکتوری ریز از چشم تیزبین دور نمونه خوبه در اصل. یه ساده کار ریز تموم شده کار. برم بعدی. صفر میذاریم. صفر بذاریم اینجا چه اتفاقی میفته؟ شما صفر میذاریم مخرج که صفر اضافه صفر هیچی، اینجا هم میشه یک منهای یک صفر مبهمه. اینا رو ببینید همه رو چک میکنم مبهم هست، چون ما خیلی از حتا رو داریم که مبهم نیست، دانش آموز رفته تو باقالیا واسه خودش. چک کنیم ببین مبهم هست یا نیست، بعد شروع کنیم حرف زدن راجع بهش.
اتحاد مزوجه دیگه، فکر کنم که دیگه روشن قضیه چی هستش. من خودشو بذار بنویسم، x رو به اضافه x و رادیکال 1 به اضافه x میشه رادیکال 1 منهای x رو بنویسم، ضرب در مزوج. این الان a منهای b هستش، من a به اضافه b ضرب میکنم. این رادیکال 1 به اضافه x رو به اضافه رادیکال 1 منهای x ضرب میکنم، هم صورت هم مخرج. خب که چه اتفاقی بیفته x به سمت صفر؟ که اینجا میشه اولی به توان دو یک به اضافه x، منهای دومی به توان دو یک منهای x. اینجا هم آروم آروم خودمون میخوام آماده کنیم برای حذف عامل پام دیگه. این رادیکال یک به اضافه x، اینم رادیکال یک منهای x، چم جور x به سمت چم بود بچه ها؟ صفر. لیمیت فاینال دقیق کنید، یک ها با هم میره، x x با هم میشن چقدر؟ اینجا میشه 2x، این میشه 2x، این راحت صورت 2x. اینجا هم یه x فاکتور بگیرم، x به اضافه 1 میمونه و این عبارت ها. حذف صورت گرفت، x به سمت 0 بود، عامل پام خود x منه 0 یعنی x بود حذف شد. وقت عدد گذاری 2، 0 بذارم 1، 0 بذارم 1، اینم 0 بذارم 1، کلن 2 دوم 1، جواب فاینال. سوال بعدی این یکی، x به سمت یکه، دوباره عدد گذاری کنیم ببینیم چه خبر هست. این شخصا مبهم هست نیست چجوریه؟ میگی دو منهای 3 به اضافه 1 صورت 0، پایینم 1 منهای 1 0 0 0 رو مبهم. مبهم x به سمت یک، عامل پام x منهای 1 تو مخرج دیده میشه، x منهای 1 تو عامل مخرج دارم، صورت یک خود رادیکال اینا داره، میخوام مزدوج ضرب کنم. پیشنهاد میکنم این 2x به اضافه 1 رو با هم یه پرانتز نظر بگیریم، منهای 3 رادیکال x، پایینم که x منهای 1. ضرب در مزدوج چه فرمی کنین؟ الان آ منهای ب، شما آ به اضافه ب بذارین، 2x به اضافه 1 به اضافه 3 رادیکال x، هم صورت 2x به اضافه 1 به اضافه 3 رادیکال x، هم تو مخرج هست، همچون مدل. خب شروع کنیم به محاسبات و حساب کتاب دیگه. لیمیت x به سمت چی؟ 1، پایین که x منهای 1 هست، بعد اینجا هم میشه 2x به اضافه 1 به اضافه 3 رادیکال x، این مخرج کاری ندارم، بالاست که تاد مزوج چیدی، اولی به توان 2، خب 2x به اضافه 1 به توان 2، منهای دومی به توان 2 میشه 9، اینم رادیکال پر 9x. صورت رو باید یه خورده جمع و جور کنم، ریز بذار ساده کاریش اینجا بنویسم، صورت میشه اتحادش رو باز کنم، این مدلی منهای 9x بعد میشه 4x2 منهای 5x به اضافه 1، اینو بنویسم اینجا، لیمیت 4x2 منهای 5x به اضافه 1، پایینم x منهای 1 داری و 2x به اضافه 1 و 3 رادیکال x و x به سمت 1، هنوز اون حذف صورت نگرفته. اینجا عامل پا میبینم ولی صورت هم حتما دیدی دیگه، صورت میدونی که چه اتفاق میفته، یه درجه 2 x منهای 1ش هست، اینجا 4x2 شما 4x داری، این تهش 1، اینجا حتما یه منهای 1 داری که منفی 1 در منفی 1 بشه چی؟ مثبت 1. مخرج هم که x منهای 1 که از قبل وجود داشت اینا هست، این پس یادم نره، سه رادیکال x، سه رادیکال x، این اینجا. حالا به سمت 1 عدد گذاری شروع میشه، یک بذارم 4 منهای 1 چند 3، یک بذارم اینجا چی میشه؟ میشه 2 به اضافه 1 به اضافه چند 3، 3 ششم، خروجی 1 دوم و تمام. همه اینا رو اگه دقت کنی میبینی کارهای دم دستی، اول چک میکنم مبهم هست یا نه، قدم تق داره یا نداره، بعد شروع میکنم 0 0 شد دنبال یه حذفی میگردم، یا مزدوج ضرب میکنم یا یه اتحاد خیلی ساده دم دستی میذارم که بتونم این حذف رو انجام بدم. خیلی دیگه حادی قضیه عبارت کنم، چه بود یه اردنی اون وسط مثلا.